الستیر یکی از اسماء و صفات الله سبحانه و تعالی ستیر است. اگرچه ستار در زبان هاست، ولی اصل اسمی که از اسماء الله هست ستیر است. ستیر ذاتی که بسیار ستر کننده هست. بنده گناه میکنه و او گناهانش را ستر میکنه، گناهانش را مخفی نگه میداره و بنده گناهکار خود در مقابل مردم نمی شرمانه. ذاتی که ستر کننده ها را دوست داره و کسی که عیب های بنده از بنده های الله را در دنیا ستر میکنه، الله متعال در روز آخرت او را ستر میکنه و رسوایش نمیکنه. و السلام علیکم.